درود دوستان نازنینم، به کانال قلاب بافی خودتون خیلی خوش اومدین. من مژده هستم، مربی قلاب بافی و توی این پست آموزشی میخوام بهتون آموزش بافت این کلاه رو یاد بدم. یک کلاه قلاب بافی خیلی شیک و خوشگل که شما با هر نخی میتونید این کلاه رو ببافین. پیشنهاد من به شما نخهای ضخیم هست، چون ایستایی کلاه رو کاملا بهتون میده و خوش فرم وای میسته این کلاه با نخهای ضخیم. من خودم از ترکیب 2 نخ استفاده کردم که در ادامه بهتون میگم. شما میتونید این کلاه رو به همین روشی که من بافتم ببافین، یعنی کلاه ساده به این حالت بهتون بده، یا یک کلاهی که لبش یه ذره برگرده، به این صورت که در انتهای آموزش بهتون گفتم از کجا اضافه کنید که یک کلاه لبه دار بهتون بده. خب بریم که با هم آموزش رو شروع کنیم. برای بافت این کلاه من میخوام نخم رو ترکیب کنم. کاموای آلیز آنگورو گلد که یک کاموای موهرداری هست، 550 متره، یه نخ تقریبا ضخیمی هست و استارتاپالاک که تقریبا ضخیمه. میخوام این دوتا رو با هم ترکیب کنم. میتونید مثلا فقط این رو استفاده کنید یا این رو. این نازکه، من پیشنهاد میدم بهتون اگر خواستین فقط از این کاموای موهردار استفاده کنید دولا کنید بعد ببافین. خب من دو سر نخم رو گره میزنم به هم و شروع به بافت میکنم. قلابی هم که دارم استفاده میکنم قلاب شماره 4 هست. برای شروع کار یک حلقه جادویی میزنیم. 2 تا دست، یعنی 2 تا انگشت رو کنار هم میچسبونیم. نخ رو به این حالت دور دست میپیچیم. قلاب رو از زیر اولین رشته نخ رد میکنیم. حالا این نخ رو از اینجا عبور میدیم و یک پایه از این قسمت میبافیم. بافت ما به این صورته که داخل حلقه باید 12 تا پایه بلند داشته باشیم. توی قلاب بافی برای پایه بلند باید 3 تا زنجیره بزنیم. 2 3. حالا میام داخل حلقم رو با 11 پایه بلند پر میکنم که با این 3 تا زنجیره بشه 12 تا، یعنی 3 تا زنجیره شروع کار یک پایه بلند حساب میشه. 1 2 3 4. خب 12 تا پایه داخل حلقه زدم. میام بافت رو به 3 زنجیره شروع کار روی زنجیره سوم با پایه بست اتصال میدم. 1 2 3. قلاب رو وارد زنجیره میکنم و با پایه بست از این قسمت کار رو اتصال میدم. از سمت زیر این نخ اضافه رو بکشین که حلقه جمع‌تر و بسته تر بشه. خب توی رج دوم ما این پایه‌ای که داریم میشه، یعنی پایه‌ای که 12 تا پایه‌ای که داریم یه دونه پایه بلند روش میبافیم، از دور پایه یه دونه پایه برجسته میبافیم. اینجا شروع کار ما با زنجیره بوده. خب من 3 تا زنجیره میزنم میشه پایه بلندم. میام دور زنجیره از رج قبل رو به این صورت یه دونه کشباف برجسته از رو میبافم. خب پایه بعدی دوباره اول روی پایه یه دونه پایه بلند، از دور پایه یه دونه پایه برجسته. ببینید برای پایه برجسته این پایه رو میاریم روی قلاب، نخ رو از اینجا رد میکنیم. حالا دو تا نخهای روی قلاب رو میبافیم. دوباره یه دونه پایه بلند از روی پایه بلند رج قبل، از دور پایه یه دونه پایه برجسته. خب این رج رو به این صورت کاملش میکنیم. ببینید به انتهای رج که رسیدین، پایه برجسته از رو که بافتین، میان کار رو به 3 زنجیره روی زنجیره سوم با پایه بست اتصال میدیم. خب رج بعد این کشبافای رو به همین صورت بافته میشه. این پایه بلندها 2 تا بافته میشه. خب شروع کار با 3 زنجیره هست، میشه اولین پایه بلند ما. کنار 3 زنجیره یک پایه بلند دیگه میبافم. این کشباف از رو دوباره به صورت کشباف از رو بافته میشه.
پای بلند یه دونه است تبدیل میشه به دوتا، یعنی دوتا پای بلند روی پای بلند درجه قبل میبافیم. یک و دو. دوباره پای یک کشباف به صورت کشباف بافته میشه. خب این رج رو ما به این صورت کاملش میکنیم. خب به انتهای رج که رسیدم، پای یک کشباف از رو بافتم، میام کارم رو به 3 زنجیره‌ای که برای شروع کار زده بودم روی زنجیره سوم با پای بست اتصال میدم. توی این رج کشبافای رو کلا ثابته. این پای بلند هامون یه دونه دیگه اضافه میشه، یعنی میشه 3 تا. 1 2 3 تا زنجیره برای شروع کار. این پای بلندی که از اینجا دارم رو جفت میبافم. 1 و این هم 2. دوباره پایه کشباف از رو ثابته. این دوتا پای بلندی که داریم، اولی رو یه دونه میبافم، بعدی رو جفت میبافم و به این صورت این رج رو کاملش میکنیم. یکی دیگه کنارش، کشباف از رو اینجا ثابت. خب این رج رو ما به این صورت میبافیم. خب به انتهای رج که رسیدیم، پایه کشباف از رو که بافتین، کار رو به 3 زنجیره روی زنجیره سوم اتصال میدیم. حالا این رج بافت ما یه ذره متفاوت میشه. این کشبافای رو که خب ثابته، یک کشباف روی دیگه ما اضافه میکنیم. از کجا اضافه میکنیم؟ از این 3 تا پایه بلندی که داریم، پایه وسط رو به صورت کشباف از رو میبافیم. خب 3 زنجیره رو من میزنم، میشه پایه بلندم. خب الان از این 3 تا پایه‌ای که از اینجا داریم، دوباره پایه وسط رو به صورت برجسته از رو یا همون کشباف از رو دوباره میبافم. پایه بعدی یه دونه پایه بلنده اینجا، یعنی از این 3 تا پایه بلندی که از رج قبل داشتیم، اولی رو پایه بلند میبافیم، وسط رو برجسته از رو، سومی رو هم پایه بلند. این پایه برجسته از رو ثابت، به همین صورت میبافمش. دوباره رسیدم به این 3 تا. اولی رو یه دونه پایه بلند میبافم، دومی رو یه دونه پایه برجسته از رو، سومی رو دوباره یه دونه پایه بلند و به این صورت این رج رو کاملش میکنیم. خب به انتهای رج که رسیدم، پایه برجسته از رو میبافم، کارم رو به 3 زنجیره روی زنجیره سوم اتصال میدم. اینجا ببینید این پایه های تکی که از قبل و بعد از این پایه برجسته داریم، اینا هر کدوم میشه 2 تا، مثل رج قبل که بافته بودیم چند رج پایین تر. این برجسته از رو ثابته، این یه دونه که کلا ثابته. خب شروع کار با 3 زنجیره است، میشه اولین پایه بلند ما، یکی دیگه یه پایه بلند کنارش میبافیم. پایه بعدی پایه برجسته از رو هست، این پایه که دوباره به صورت برجسته از رو میبافیم. پایه بعدی یه دونه پایه بلنده که تبدیل میشه به 2 تا. 1 و 2. این پایه برجسته که ثابته دیگه، به صورت برجسته میبافیمش. الان دوباره رسیدیم به این قسمت. این یه دونه پایه بلند تبدیل میشه به 2 تا پایه بلند. 1 و 2. پایه بعدی پایه برجسته هست، به صورت برجسته بافته میشه. دوباره پایه بعدی یه دونه پایه بلنده تبدیل میشه به 2 تا. 1 و 2. پایه بعدی هم پایه برجسته است که ثابته و بافته میشه. خب این رج رو هم ما به این صورت کاملش میکنیم. خب به انتهای رج که رسیدم، پایه برجسته از رو میبافم، کار رو به 3 زنجیره روی زنجیره سوم با پایه بست اتصال میدم. میریم برای رج بعدی. رج بعدی این پایه هایی که پایه بلند هایی که 2 تا هست تبدیل میشه به 3 تا. این کشباف ثابته، این کشباف هم که از این قسمت ما بافتیم ثابت بوده. خب 3 زنجیره برای شروع کار روی پایه بلند بعدی
2 تا میبافم، 1 و 2. پایه بعدی یه دونه برجسته از رو هست، ثابته. الان پایه بعدی 2 تا پایه بلنده. اولی رو یه دونه روش میبافم، دومی رو جفت. 1 و 2. پایه بعدی هم برجسته است که ثابت. این هم میشه از این رج ما. خب دوستان ببینید این رج رو هم تکمیل کردم. دیگه ما اضافه کردن نداریم. الان قطر این قسمت از بافت من به 16 سانت رسیده. برای فرد بزرگسال این اندازه کافیه. برای بچه ها بین 13 الی 14 سانت باشه کافیه. خب حالا از اینجا به بعد دیگه ما هیچ پایه اضافه نمی کنیم. پایه ها رو به همین صورتی که هست میبافیم و ادامه میدیم. یعنی ما 3 تا پایه بلند از اینجا داریم، یک کشباف از رو، 3 تا پایه بلند، یک کشباف از رو. خب شروع کارمون با 3 تا زنجیره است. 3 تا زنجیره رو میزنم روی پایه بلند بعدی، یه پایه بلند میبافم، پایه بعدی یه پایه بلند، یه پایه برجسته از رو، دوباره 3 تا پایه بلند، 1 2 و این هم 3. دوباره پایه بعدی یه پایه برجسته از رو هست. یعنی پایه ها رو به همین صورتی که میبینیم به همین صورت هم میبافیم. این رو میبافیم تا کاسه کلاهمون به همین صورت شکل بگیره. خب عزیزان کلاه من تکمیل شده. ببینید از قسمت مرکز که من میخوام اندازه بزنم تا این قسمتی که بافتم به 21 سانت رسیده. اگر شما بخواین که لبه کلاه یه ذره برگرده و به این حالت در بیاد باید یه کاری انجام بدین. اونم اینه که یک پایه بلند از این قسمت اضافه میکنین. ما یک اشباف از رو داریم، 3 تا پایه بلند. میاین این 3 تا پایه بلند رو حالا یا از اولین پایه یا از آخرین پایه جفت میبافین توی همه قسمت ها و 2 رج یا 3 رج دیگه به همین صورت بدون که اضافه کنین این 4 تا رو میبافین به اضافه این کشباف رو تا کلاهتون لبه دار بشه. البته اینجا الان یه کوچولو لبه داره ولی اگر بخواین خب لبهش بیشتر بشه باید قسمت پایه بلند رو افزایش بدین و چند رج حالا با در حد 1-2 رج بیشتر ببافین که کلاهتون کاملا لبه دار بشه. خب این هم از این آموزش. امیدوارم که ببافین و لذت ببرید. منتظر نمونه بافتای قشنگتون هستم.